سلام دوستان، سالی هستم. اینجا خرمشهره. بریم یه گشتی تو ساحل کارون بزنیم. یه روز سرد زمستونی اومدم ساحل کارون. البته سرمایه جنوبی ها با سرمایه که شهرهایی مثل تهران تجربه میکنن خیلی تفاوت داره. الان توی تهران برف سنگین هست، ولی اینجا بارون شدید و سرمایه زیاد. البته سرمایه که یه جورایی دلنشینم هست. اینجا رودخونه کارون هست که میتونید اسکله‌های زیادی رو ببینید، همچنین کشتی‌های تجاری و قایق و کشتی‌های گردشگری که اینجا لنگر انداختن. البته در مورد قسمت گردشگری این نکته رو بگم که بهترین زمانی که میتونید اینجا رو پر از قایق و کشتی‌های گردشگری ببینید فصل بهار و اون هم عید نوروز هست که علاوه بر مردم اینجا گردشگرای خیلی زیادی از شهرهای دیگه ایران میان. البته اگه به خرمشهر که یه روزی عروس ایران بود بیشتر بها داده بشه، قطعاً میتونه به قطب گردشگری جنوب ایران تبدیل بشه. بعضی پرنده ها هستن که توی فصل خاصی از سال به اینجا مهاجرت میکنن، ولی بعضیاشون هم هستن که اینجا مقیم هستن و زیبایی و آرامش خاصی به اینجا میدن. اینجا برای ماهیگیری هم جای خیلی خوبی هست. اینجا هم بازار معروف ماهی فروشی های خرمشهره که من قبلا ازش ویدیو درست کردم و توصیه میکنم حتما اون ویدیو رو ببینید دوستان. این ماهی قزلالاست. این ماهی کپور، به زبون محلی بهش میگن بنی. خیلی هم چربه و خوشمزه برای کبابی. این گربه چه کمینی کرده اینجا. اینجا سرعت رو بردم پایین، اون گربه شیطون رو ببینید.
ولکنم نیست. این اسکله رو بریم از نزدیک ببینیم، به نظر جای جالبی میاد. آقایی که اینجا بودن باشون صحبت کردم، گفتن که به زودی قراره یه سری کارهای خیلی جالب و جدید اینجا انجام بدن که باعث جذب گردشگر بشن. البته خب قاعدتا نیاز به حمایت مسئولین محترمم دارن. امیدوارم دفعه بعد که میام اینجا یه تحول بزرگ ایجاد شده باشه، چون قاعدتا رونق گرفتن اینجا باعث جذب گردشگر بیشتر و در نتیجه رونق گرفتن شهر میشه. ممنون، مرسی. نوش جان. ماهی‌ها رو گرفتیم برای نهارتون؟ ماهیگیری هم میکنیم؟ ها؟ منی کوچولو از غذاتون فیلم بگیرم. خودتون ماهی‌ها رو گرفتین؟ آفرین. نوش جان. ها؟ قایق یه وقت دیگه میام قشنگ اینجا قایق سواری میکنم. این چند تا آقا پسرم دارن باقی مونده غذاشون رو توی آب میریزن که پرنده ها بیان بخورن. این لنجی هم که اینجا میبینید تبدیل شده به کافی شاپ. دوستان لطفا نظرتون رو راجع به این ویدیو و خرمشهر کامنت کنید. ممنون. اگه از مدیر ویدیوهای من خوشتون میاد ممنون میشم که با لایک و کامنت و سابسکرایب من رو حمایت کنید که انگیزه بیشتری پیدا کنم که ویدیو درست کنم.
سلام، خسته نباشی. دارن تعمیر میکنن؟ دارن تعمیرش میکنن؟ تعمیر کردن داریم میبندیم. آها، داریم میبندینش. هوام سرده، بند خداها تو این سرما رفتن گناه دارن. خدا قوت. زنده باش.